ਵੇਖਿਆਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਵੇ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਹੀਰ ਨੈਣਾ ਦੇ ਰੋਕ ਵੇ ਮਾਹੀ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਜੋਗੇ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਜੋਗੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਝਲਕ ਮਰੋੜੇ ਗਏ ਕਿਤੇ ਖਬਰ ਕਲਣ ਨਹੀਂ ਜੋਗੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ੁਲਫ ਦੇ ਪੈਚ ਨੇ ਅਸਾਂ ਬੈਠਿਆ ਰੇ ਯਾਰ ਹਲਣ ਨਾ ਜੋਗੇ ਸਰਦਾਰ ਜੋ ਗੁਜ਼ਰੀ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਜੋਗੇ ਈਦ ਨੇ ਤੇਰੀ ਕਮਲਾ ਕਰਕੇ ਹੋਸ਼ ਭੁਲਾਈ ਮੇਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਬੇਖਬਰਾਂ ਹੋ ਕੇ ਖਬਰ ਰਹੀ ਬਸ ਤੇਰੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂ گلسوم گلسوم به من نگاه کن خیلی بد شد خیلی در حقت بی‌انصافی شد من همه چی رو درست میکنم من همه چی رو درست میکنم الان این حرفی که میخوام بهت بزنم فهمیدنش و اعتماد کردن بهش برای ایمان تو همون قدی الزامیه که وجوده خورشید برای زمین الزامیه. بله جناب شیخ. بعضی مسائل معنوی وجود داره که برای آدمای معمولی قابل درک و فهم نیست آرام. درست میگین جناب شیخ، درسته. واسه همین امروز هر اتفاقی که افتاد مردم اینو درک نمی کنن. تا جایی که امروز
هر اتفاقی افتاد حتی از تصور منم فراتر بود. بعضی از سرنوشتشون همین جوریه. باید امتحانای بزرگی بگذرونن. باید صبور باشی. اون آدمایی که توی امتحانای بزرگ صبور نیستن شکست میخورن. اما اونایی که مبارزه میکنن، اونا برای ادامه زندگیشون مسیر بهتری رو انتخاب میکنن. من وسط راه تو رو تنها نمیذارم گلسوم. تو رو تا پیش بلال میرسونم، اما اول تو باید منو پیش بلال برسونی. به من بگو، برام تعریف کن چی بین شما دوتا گذشت؟ چی شد؟ توی آخرین ملاقاتتون چه حرفی زدین؟ با من صحبت کن، به من بگو که چه اتفاقی افتاده. ساده بود دل کندن از اون همه خاطره برات. الان خوبی بی من، خوش میگذره آروم شبات. توی دستای من گل نبود، پود شد. شیرین بود خنده هات، زندگیم نود شد. چطور بود؟ بد بود بیلو، راستشو میگم صدات خیلی بد بود. تو صدا رو ولش کن، احساسشو درک کن، اونو بفهم. باش، ببین اون خونه چطوره؟ قصر حاج خانم واسه هدیه عروسیت این قصر رو بهت داده. 5 تا اتاق داره و یه پذیرایی. 5 تا اتاق؟ بیلو، من تو اون خونه بزرگ چطوری بمونم؟ منظورم اینه تنهایی چی کار کنم؟ تنهایی که نمیمونی گلی، من باهات هم دیگه. آره اون درست، اما شنیدم تو خونه های بزرگ روح زیاده. من نمیام اونجا، من میترسم. جن و روح در کار نیست. اصلا یه کاری کن، مامانتو بردار بیار، همه جن و روح‌ها فرار میکنن. پای مامانم وسط نکش. خب عزیز دلم، این خونه یه من و توه. منم که همیشه کنارتم. ببین گلی، هر چی بلا و بدی و آفت تو بدبختی، هر چیزی که سرت بیاد اونا رو به جون میخرم. ما تو رویامون خونمونم حاضر کرده بودی. اما بعدش نمیدونم چی شد. آخه چی شد؟ تو به همون خونه ای میری که بلال حاضر کرده. چیزی که الان میخوام بهت بگم باید با دقت گوش کنی، باید درک کنی و برای همیشه تو ذهنت بسپاریش. بله جناب شیخ. ببین هارون، این دختر گلسوم خانم، این یه دختر معمولی نیست. من در اطرافش یه حالی از نور دیدم هارون. سبحان الله. الان متوجه شدی که برای رسوندن گلسوم به اون مقام بلال، تو و حتی من، همه ما تو این کار کاملا نقش داریم هارون. ما همه باید اونو به اونجا برسونیم. همه ما باید اونو به اونجا برسونیم. گلسومو به مقام اصلیش برسونیم هارون. برای این کارا خداوند متعال تو رو انتخاب کرده.
از امروز من تو را مرید گلسوم انتخاب می کنم. برای محافظت از پاک دامنی گلسوم از امروز و از همین لحظه تو مسئولی. بگو سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. انجام میدی؟ یا اعتماد جناب شیخو از بین میبری هارون؟ کدومش؟ نه جناب شیخ، من تا آخرین نفسم اعتماد شما رو به هیچ وجه از بین نمیبرم. الله اکبر. الله اکبر. جای تو بهشته. بهشت. آمین. بهشت. آمین. تو بهشتی خوششانسی هستی. بهشتی هستی، مطمئن باش. آمین. پاشو مینو، میرو رو از بغل زنموت بگیر و ببر تو تختش بخوابون. نه، به سختی خوابیده، الان دوباره بیدار میشه. خیلی گریه کرد. میرو خیلی خوششانسه زنمو که بعد از گریه خوابش برده. الان ما چطوری بخوابیم؟ من هنوز باورم نمیشه که اتفاق به این بزرگی رو امروز گذروندیم. عبدالله که بدون خوردن شام خوابید. بعد جور موقع رفتن گلسوم گریه میکرد. بچه های ما که هیچی، همه بچه های این محل برای گلسوم گریه میکردن. حتی بچه ها هم واسه گلی ناراحتن. شما بزرگا، شما چطور اینقدر سنگ دل شدین؟ چطور بلایی به این بزرگی سر اون اومد؟ اون بیچاره تقصیرش چی بود؟ دلیلش خود شما این خانم. شما. چی؟ گفتم دلیل شمایی. من چی کار کردم حبیب؟ اگه دیروز به خاطرش دروغ نمی گفتیم امروز مجبور نبودیم این واقعیت تلخو بشنویم. من نمیفهمم تو چی میخوای بگی حبیب؟ میخوام بگم که تصمیممون اشتباه بود. کاملا اشتباه بود. مادرش گریه میکرد، بیقراری میکرد. اما شما از اعتقادش سوء استفاده من کرد. چقدر مانع شدم که اینجور حرفای بزرگونه نزن. یه روز همشون سرت میاد. سرش اومد دیگه. سرش اومد. شما چی فکر کردی؟ اینطور فکر میکنی نابجی کنیست که اون سرش اومد؟ اگه یه دختری آرزو داشته باشه باید اینطوری تنبیه بشه. منظور شما همینه نه؟ حالا تو چیز شده؟ نه خیر مامان، منظورش اینه که هیچ دختری نباید آرزو داشته باشه. اونی که آرزو داشته باشه همینطوری تنبیه میشه. ساکت باش، دارم از سردرد میمیرم. تو دیگه ساکت باش. حداقل بذار حرف بزنم. با آرزو داشتن که تنبیه میشیم، حالا تو این خونه برای حرف زدن هم باید تنبیه بشیم. ما که کاری نمیتونیم بکنیم. حداقل بذار گریه کنیم و حرف بزنیم. الان که مردم حرف میزنن، نمیدونم چقدر پشت سرمون حرف میزنن. من چه خاکی تو سرم کنم؟ تا آخر عمرم خانواده شوهرم بهم تیکه میندازن، طعنه میزنن. بس کنید آبجی کنیز، محض رضای خدا بس کنید. حالا تو داری کجا میری؟ دارم میرم تو اتاقم. میخوای همه شب تنهایی اونجا گریه کنی؟ حداقل من برای گلی گریه کنم. بقیه که برای خودشون گریه میکنن. یکی تحقیر شده، یکی آبروش رفته، یکی هم داره غم تنه زدن و یه خونه یه شوهرشو میخوره. حداقل من براش گریه کنم که زندگیش الکی نابود شده. مینو، اون تو زیارتگاه اینقدر همه چی پیدا کرد که به گلسوم نیازی نداشت. نه عبادت میکنه و نه یه جا نشسته، بلکه مست یه گوشه افتاده.
و شما میخواستین به اون آدم بی جنبه این دختر مظلوم رو بدین. ناخون اگه زیاد بشه اونو میگیرن، نه گوشتو که قطع نمیکنن. حالا چه نیازی بود که گلسوم با هارون عقد کنه؟ تو این سنی که گلسوم هست، تو این سن به عشق خیلی اعتقاد داره و ایمان نمیتونه مانع عشق بشه. بلال دنبال یه راه دیگه ای میگشت. اون دختر مظلوم و بازی میداد و از خونهشون رو میدزدید و فرار میکرد. خیلی خوب، بعدش چی میشد؟ اینجوری این خانواده بیشتر بی‌آبرو میشدن و بعد از مدتی اون دختره مظلوم به آدم بدتر از اون فروخته میشد. اون وقت میخواستین چی کار کنین؟ بگین. کی مسئولیت این کار رو به عهده میگرفت؟ واسه همین بود خانم، برای متوقف کردن اون آدم من این دیوار رو درست کردم. سلام جناب شیخ. تو این لحظه من شیختون نیستم، من دوست تو هستم. واسه هم دردی کردن با تا اومدم. وقتی با حرف میزنم تو چشمای من نگاه کن. تو چشمای من الان چی دیدی؟ ببین، تو چشمای من همون بی‌پناهیه که تو چشمای تو هست، همون غم، همون ناراحتی، همون چیزایی که برای تو اتفاق افتاد، همشو تو چشمای من میتونی ببینی، چون منم این شرایط پشت سر گذاشتم. غنی، تو چطور تونستی این کارو کنی؟ چطور تونستی این کارو کنی؟ چرا یه سوالو همش تکرار میکنی؟ پس چه کار کنم؟ باهات هم دردی کنم؟ واسط لالایی بخونم؟ خوشحالت کنم؟ تا تو آروم بخوابی؟ دیگه این درد بی درمونه، همه یه عمر باید تحملش کنی. الان فقط براش دعا کن. با دعا کردن هیچی عوض نمیشه، دیگه هیچی نمیشه، هیچی تغییر نمیکنه. چی میشه؟ چه خوشحالی نصیبش میشه؟ حالا دیگه ننگ عقد کردن با هارون رو پیشونش زده شده. هر چقدر براش دعا کنم این ننگ از رو پیشونش پاک نمیشه. ما باید بترسیم، از آه گلسوم بترسیم، باید از نفرینش بترسیم.
حالا تو از آه و نفرین اون میترسی؟ و کارهایی که قبلا میکردی اونا رو فراموش کردی؟ تو بدبختی و ناکامی رو برای اون تو زندگیش از خدا خواسته بودی. حالا چه با هارون میرفت چه بلال، تو که به خواستت رسیدی مگه نه؟ الان به این فکر کن، تو اون زیارتگاهی که میخواست بره زندگی کنه الان اونجا قبرستونش میشه. دختر عزیزم، اون دیگه اونجا دفن شده برای همیشه. دخترم اونجا دفن شد. گله من نابود شد. دختر من خاک شد. دختر عزیزم زندگیش نابود شد. این اتفاقی که برایت افتاد تقصیر هیچکی نیست. اگر مقصری از اون خودتی. تو عاشق یه آدم بی جنبه شدی که لیاقت دوست داشته شدن رو نداشت. اون تو زیارتگاه رفته و کارایی کرده که بی نهایت خجالت آوره. من از تو چشماش ذات بدشو خونده بودم، واسه همین زیارتگاه فرستادمش برای امتحان. و اون بی جنبه درست همون کارهایی رو کرد که من حد زده بودم. به سمت نوشیدنی رفت و تا حدی حالش بد شد که شب عروسیش نتونست خودشو به عروسش برسونه. من اینو مناسب دیدم که تو رو از این آدم بد نجات بدم. حتما به این داری فکر میکنی که من چرا هارونو وارد زندگیت کردم. اگه میخواستم عروسی رو به هم میزدم و برمیگشتم خونم. اما فردا پس فردا با یکی دیگه وصلت میکردی. و تو جامعه ما وقتی زن برای بار دوم عروس میشه گیره یه آدم بد و نااهل میافته گلسان. خب منم پیش خودم گفتم این چه کاریه؟ از اینکه با یه آدم نااهل وصلت کنی بهتره با یه آدم بی ضرر و اهل وصلت کنی. آدمی که از عشق شکست میخوره دلش میخواد با خودش خلوت کنه، به جز خودش نمیخواد کس دیگه یا ببینه. حالا تو با آرامش با خودت خلوت کن. اینجا هیچ کسی نیست که آرامش تو رو به هم بزنه. من بازم بهت میگم من شیخ تو نیستم، دوست تو هم. اگه از تنهایی ترسیدی بیا پیش من. تیر نناده روک و ماهی اسیوار چلن نہیں جوگے چلن نہیں جوگے اسی پلی جل کمروڑے گئے کتے خبر کل
कदम चलन नहीं जोगे دومادمونو ببین. سلام علیکم. علیک سلام. آقا داماد عزیز، عروست حتما اونجا منتظرته. اون وقت تو اینجا نشستی؟ چرا اینجا نشستی؟ رفتم به اونجا مناسب من نیست. هارون، در واقع اینجا نشستنت مناسب نیست. این دستور جناب شیخه. وای پسر جان، این حق شرعی توه و هیچ دستوری نمیتونه مانعت بشه. اما شک کردن به دستور شیخ و سوال کردن ازش هم درست نیستش. این حرف خودتون بهم یاد دادین. واسه احکامات غیر شرعی میشه سوال پرسید. به هر حال شریعت واسه همینه. در مورد شریعت شیخمون بیشتر میفهمه. اون که از احکام شرع سرپیچی نمیکنه، پس بهتر از من شریعت رو میفهمه. آخه هارون عزیزم، انسان همیشه جایز الخطاست. کسی که بدون خطاست فقط پیامبر بزرگمونه. در ضمن توی عقد تو از چند اصول شرعی عادی صرف نظر شده. ببینید توی موارد خودتون با جناب شیخ حرف بزنین. من اصلا اونقدر جرأتشو ندارم. میدونین من یه غلام معمولی هم. این مسئله بین شماست. به هر حال اون دیگه همسرته و طبق احکام شرعی تو هم شوهرشی. تو مسئولیت زندگیشو به عهده داری. اون همسر توه، باید پیشش باشی. روز قیامت وقتی ازت بپرسن تو چی میگی؟ میگی من بیرون بودم؟ عجب آدم جالبی هستی هارون. فقط فکر کن. اما الان حالت چطوره؟ خوبم. از صبح تا حالا چیزی خوردی یا نه؟ بله. خیلی خسته به نظر میای. منم خیلی خسته شدم. شما دیگه بخوابید. شما اینجا میخوابین؟ آره اینجا. تو بخواب، نگران نباش. من جلوی شما چطور میتونم بخوابم داداش هارون؟ ببین گلسوم، الان داداش گفتن دیگه برای رابطه ما مناسب نیستش. دیگه حواست باشه، عادت میکنی. باور کن خیلی زود بهش عادت میکنی. شما یه کاری کنید، برید توی یه اتاق دیگه یا منو بفرستین توی یه اتاق دیگه. من واقعا نمیخوام توی این اتاق باشم. نه این دستور جناب شیخ. ما دوتا باید تو همین اتاق بمونیم. پس من همینجا میشینم. تا کی؟
تا وقتی که شما اینجا هستی. ببین گلسوم، خیلی اتفاقای بدی رو پشت سر گذاشتیم. دیگه با نافرمانی از دستور شیخ بیشتر از این خرابش نکن. مگه خرابتر از اینم میشه داداش هارون؟ لا حول ولا قوت. گلسوم، باید دیگه اینو قبول کنیم. با فرمانبرداری مقام پیدا میکنیم، به درجه های بلندی میرسیم. تو خودت نمیدونی که چه مقامی داری دختر. آره نمیدونستم که این اتفاقا واسم میفته. هیچ کس نمیدونست، نه من، نه تو و نه کس دیگه ای. این فقط کار جناب شیخه که میتونه خوب و بد ما رو بهتر از ما ببینه. از این به بعد چی میشه هارون؟ بهت گفتم که اینو فقط جناب شیخ میدونه که از این به بعد چی میشه. همینه. کار ما اینه که از دستورش پیروی کنی. زود باش، الان بخواب، استراحت کن و از این به بعد ما دوتا توی این اتاق میمونیم. این دستور جناب شیخ و واقعیت هم همینه دیگه. نباید سوال جوابی کنیم. تمام، حالا دیگه دیر وقته. بگیر بخواب، نگران نباش. میخوای چی کار کنی؟ هدفت از گفتن این حرفا به هارون چیه؟ داری صبر من رو امتحان میکنی؟ کارای ناپسند داری میکنی؟ شیخ، من هیچ کار ناپسندی نمی کنم. اون حرفایی که شما شنیدین همش از روی وفاداری داری من. مزخرف میگی. پشت سر من داری چشم گوششو باز میکنی. داری از حقش میگی. داری شک تو دلش به وجود میاری. میخوای چی کار کنی ها؟ شیخ، با کفشاتون بزنین تو سرم، اما جناب شیخ عزیزم، مریدا با قلبشون بهتون اعتقاد دارن ولی زبونشون که بازه، نه؟ اون حرفا رو به این خاطر زدم که دیگه حرفی نمونه. اگه اون آدم اون بیرون می نشست پس حرف و حدیث به وجود می اومد، مگه نه؟ شیخ، وقتی برای اون یه خط قرمز گذاشتین اون ازش ساده نمیگذره. خدا کنه هر جایی بخوابه. من ازتون میخواستم که شما یه کاری بکنین که مردم دهنشون بسته بمونه و نتونن حرف در بیارن. تو از همه این مسائل دور باش. هر چی میخوای اونو بگو. شیخ، شما عشقتون رو میخواستین و به یه طریقی تونستین به دستش بیارین، ماشاءالله. خب آقا، ما هم یه خواسته هایی داریم. ببینم، واسه همین انقدر دخالت میکنی؟ شیخ، خدا شاهد، من از ته دلم بنده وفادارتون هستم. از خواستت حرف بزن. میخواستم، یه جور به نظر میرسه انگار ما غلاما کمتر شامل لطفتون هستیم شیخ. چی میخوای؟ حرفتو واضح بگو. جناب شیخ، من کجا جرأتشو دارم، اما اختیاراتم محدود شده و سلب شده. هیچ کاری نمیتونم انجام بدم. همونطور که حاج خانوم زندگی شما رو کنترل میکنه، همونطور زیارتگاه هم کنترل میکنه شیخ. آقا، خوشیهاتون مبارکتون باشه. اما از این خوشیها اگه یه سهمیم به این غلاماتون میرسید، باعث شادی ما غلاما میشد و خیلی دعاتون میکردیم. واسه این سهم لازم نبود این کار ناپسند رو انجام بدی. توبه توبه شیخ. باده به نوش مات شو، جمله تن حیات شو. باده چون عقیق بین، یاد عقیق کان مکن. همیشه سلامت باشین شیخ. خداوند ازتون محافظت دیگه کنه. کافیه. از اینجا برو. من فقط میخواستم دعا بگیرم شیخ.
من میدونم امروز هر اتفاقی که افتاد تو به خاطرش خیلی ناراحتی و میخوای از من قایمش کنی. اون دختر چی کار کنه؟ من هیچ وقت فکرشم نمی کردم که اون پسر اینقدر عوضی و نااهل بتونه باشه. حبیب، من به گلسوم قول داده بودم که من کاری میکنم با اون پسر ازدواج کنه. چطور شده خانم ها؟ شما که همیشه بقیه رو نصیحت میکردین. مسئولیت زیارتگاه، تصمیم در مورد مریدا، تصمیم گرفتن واسه کارهای سیاسی، همه اینا به اشاره و مشورت‌های شما صورت میگیره. حالا نمیفهمم چرا واسه یه دختر کارهای بچه گونه میکنیم. اون الان چی کار کنه؟ حبیب چی کار کنه؟ یه ذره زمان بدین، یه راه حلی پیدا میکنیم. در این مورد فکر میکنیم. با عجله تصمیم گرفتن کار خوبی نیست. شما باز هم میخواین با عجله کردن یه تصمیم اشتباه بگیریم. معذرت میخوام حاج آقا. حالا برید تو اتاقتون استراحت کنین خانم. تو این وضعیت بیخوابی اصلا واسه‌تون خوب نیست. شما برین، من برم گلسوم رو ببینم. نمیدونم بیچاره خوابه، بیداره یا الان داره گریه میکنه. خدا میدونه داره چی کار میکنه. من میرم. اون تو اتاقش تنها نیست. کی باشه؟ هارون امشب پیششه. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश. گلسوم دیگه با هارون ازدواج کرده. الان دیگه حق نداری اسمشو به زبانت بیاری. لطفاً جناب شیخ، شما سر منو بزنین و منو دور بندازین، ولی از گلی جدا نکنین. کافیه. اون دیگه گلی نیست. اما جناب شیخ، ام گلسوم همسر هارون عبدالله است. خواهش میکنم جناب شیخ، کافیه. فقط گستاخی کافی. من بدون اون میمیرم جناب شیخ. صدا تو بلند نکن بلال، وگرنه به جز بی‌آبرویی دیگه چیزی به دست نمیاری. خیلی دارم باهات خوب رفتار میکنم، پس ازش سوء استفاده نکن، وگرنه کاری میکنم گلسوم که هیچ اسم خودت هم یادت بره. خواهش میکنم جناب شیخ، التماستون میکنم جناب شیخ، بهم یه فرصت دیگه بدین جناب شیخ. جناب شیخ अखियानो नजर कोई आवे ना, अखियानो नजर कोई आवे ना. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.